آفرین فکر می‌کنم بزرگ شدن. بفرمایید. شماره 168 ببین چقدر برام ارزشمنده این بحث امروز. چه ایرپادمو درآوردم. ما باید استراحت کنیم. برید چارت بچه کیمیا باخته بگه چی کار چرا
چیزی قارچی شده چه خبره؟ استفاده می‌کنم. داخله؟ نه. نه کاری به اون نداره. ببین. زنگ بزن به فاطمه. Stranger and عجیب. دیگه جلو وایساده بود من بدم از
اینا هامون داره میاد. ایران پشتش ایران حالا ما